حتی در حدیث ها، در بعضی حدیث ها آمده است که حدیث مسلمه که پیامبر گرامی من کردن ای رفع یدینم، که چرا شما مقصد دستاتون در نماز رنگ همون دنب اسب ایغل میگیم، رنگ همون رو برداشته و میپرشید. ها مرتبه شما خود شنیده، براتون نمیگه که رفع الیدین منسوخ است؟ براتون نمیگه که دنبای اسب باری بالا میکنی؟ اگر کسی ادنا عقل داشته باشه، اگر کسی ادنا عقل داشته باشه، زیاد نی، کمک عقل داشته باشه، اگر رسول الله رفع الیدین تشبیهش به دنبای اسب بده، در اولی نماز رفع الیدین نیستی؟ چطور اگر در رکوع توری بکنی مشابه دنب اسب میشه، اگر در اولی نماز بکنی این مشابه دنب اسب نمیشه؟ این فرق از کجا آمد؟ خود جناب محترم تو که برای ما میگی که این به مشابه دنب اسب است، تو خودت قائل هستی در تکبیرهای نماز عید تو رفع الیدین میکنی، در قنوت خواندن الله اکبر میگی تو رفع الیدین میکنی، در صفا و در مروه تو رفع الیدین میکنی. باز خو عجیب است که رسول الله یک چیزی را مشابه به دنب اسب میکنه و تو را سنت میدونی؟ ای بالله قسم که کسی ادنا عقل داشته باشه، عالم نی، عالم بگذار، اویی که عالم است خو حدیث میبینه، اویی که عالم است او قدر میفهمه که اسب یک دم داره یا دو دم داره، دو دم به این طور بالا میکنه یا اسب یک دم داره. او که عالم است او مسلم شریف پس میکنه، حدیثش صحیح میکنه که حدیث در رکوع در قیام آمده یا این حدیث بعد از ختم نماز در تشهد در وقت سلام آمده که صحابه سلام دور میدادن، السلام علیکم و رحمت الله، السلام علیکم و رحمت الله. رسول الله میبینه که دست بالا میشه، میگه در وقت سلامی کار نکنی. اوی که عالم است هیچ چیز نمیگه، ما ایران به این ماندن که یک کمک عقل داشته باشه. چطور که یک جای مشابهت با دنب اسب پیدا میکنه در جای دیگه نمیکنه؟ ولی کجا بنالیم، کجا برویم شکایت بکنیم؟ چرا این طور است؟ به خاطری که حدیث پیغمبره به نیتی از این نمیخوانه که در این حدیث چند فایده چند مسئله است مثلش عمل بکنم، و حدیث به این خاطر میخوانه که باید یک شبهه را پیدا بکنم و 4 دانه عوامه چی بکنم؟ فریب بدم.